سرقت از موزه ایزابلا استوارت گاردنر در بوستون آمریکا. در اولین ساعات روز یکشنبه 18 مارس 1990 دو مرد در پوشش مأموران پلیس در خودرویی در نزدیکی موزه ایزابلا استوارت گاردنر در کمین نشسته بودند. نگهبانان موزه در اون شب ریک اباس 23 ساله و رندی هستند 25 ساله بودند. اباس نگهبان ثابت شیفت شب بود و هستند اولین باری بود که در این شیفت فعالیت میکرد. کار این دو نگهبان به گونه‌ای بود که یکی از اونها با چراغ قوه و واکی تاکی در گالری ها گشت میزد و دیگری در میز حراست مستقر میشد. برای اولین بار اباس به گشت‌زنی در داخل موزه مشغول شد. در حین گشت‌زنی سامانه اعلام حریق در اتاقهای مختلف موزه به صدا در اومد، اما اون نتونست هیچ آتش یا دودی رو شناسایی بکنه. اباس به اتاق حراست برگشت، جایی که پنل کنترل اعلام حریق قرار داشت و وجود دود در چند اتاق رو نشون میداد. اباس این اخطار رو نوعی عملکرد نادرست در نظر گرفت و پنل رو خاموش کرد و به گشت‌زنی ادامه داد. حوالی ساعت 1 بامداد اباس باید برمیگشت به میز حراست و هستند به گشت ادامه میداد. در ساعت 1:20 بامداد سارقان ماشین خودشون رو نزدیک موزه پارک کردند و از ماشین پیاده شدند و به طرف موزه به راه افتادند. سارقان زنگ موزه رو زدن و از طریق آیفون به اباس وصل شدن. اونا به اباس توضیح دادن که پلیس در حال بررسی یک مزاحمته و باید وارد ساختمون بشه برای چک کردن ساختمون. اباس اون دو نفر رو از طریق دوربین‌های مداربسته که لباس پلیس پوشیده بودند رو دید. اما قانون موزه بر این بود که از ورود افراد ناشناس جلوگیری بشه. اما با خودش فکر کرد شاید شخصی وارد حریم موزه شده و پلیس هم به خاطر اون به اونجا مراجعه کرده. اباس احساس میکرد که موظف به خواسته مأموران پلیس تن در بده و خواسته اونها رو اجرا بکنه. اباس در ساعت 1:24 بامداد اجازه ورود اون دو مرد رو به موزه داد و در رو باز کرد. اون دو مأمور قلابی وارد راهرو موزه و نزدیک به اباس قرار گرفتن و از اباس خواستن که اگه اشخاص دیگه‌ای در موزه حضور دارند رو به اونجا فرا بخونه تا همگی رو شناسایی بکنن. اباس از طریق بیسیم از هستند خواست که به اونها ملحق بشه. اباس تو این فاصله متوجه سیبیل نامرئی یکی از اون مأموران قلابی شد. تو همین حین بود که یکی از پلیسا که متوجه هوشیاری اباس شد به گونه ای که انگار مظنون اصلی اباس هست از اباس خواست از پشت میز خارج بشه. اباس که فکر میکرد باید به دستور پلیس جامعه عمل بپوشونه از میز فاصله گرفت. یکی از مأموران قلابی اباس رو به دیوار چسبوند و بلافاصله دستان اون رو با دستبند بست. تو همین حین بود که هستند وارد اتاق شد و پلیس دیگه هستند رو دستگیر کرد و به دیوار چسبوند. این دو پلیس قلابی نگهبانان رو در زیرزمین موزه حبس کردند و تعدادی از تابلوها و اشیاء قیمتی موزه رو به سرقت بردند. از جمله آثار به سرقت رفته وسایل عتیقه‌ای بود که توسط خود ایزابلا خریداری شده بود و همچنین تابلو کنسرت یکی از 34 اثر یوهانس فرمیر بود که به تصویر کشیده شده بود. اثر بعدی طوفان در دریای جلیل تنها اثر رامبرانت با چشمانداز دریا بود و طرح‌های دیگه از رامبرانت به نام دگا و مانه و فلینک همراه با عقاب زینتی نسبتاً بی‌ارزش و ظرف باستانی چینی بود. کارشناسان بر این باورند که افراد سارق
افرادی ناآشنا با آثار هنری بودند، چون به جز اون چند تابلو ارزشمند یک اشیاء بی‌ارزشی رو با خودشون به سرقت برده بودند، در حالی که میتونستند آثار هنری ارزشمندتری رو با خودشون به سرقت ببرند، اما این کار رو نکرده بودند. ارزش آثار و اقلام به سرقت رفته رو 500 میلیون دلار ارزش گذاری کردند و این سرقت بزرگترین سرقت در تاریخ آمریکا از اموال شخصی بود. سرقت 100 میلیون دلاری از مرکز تجارت الماس آنتروپ در سال 2003 در بلژیک، سرقتی که شباهت باور نکردنی به فیلم‌های خوشرنگ و لعاب هالیوودی داره. مغز متفکر این سرقت فوق حرفه‌ای لئوناردو نوتارباتولو بود که او قصد داشت یک سرقت بزرگ منطقه‌ای از ساختمان تجارت الماس جهان، یعنی جایی که اکثریت قریب به اتفاق الماس‌های خام جهان رو معامله می‌کردند، انجام بده. قبل از اینکه لئوناردو این سرقت افسانه‌ای رو انجام بده، تصور میشد که امنیت این مرکز به شدت بالاست و سرقت از اون تقریباً غیر ممکنه. لئوناردو برنامه سرقت خودش رو از سال 2000 شروع کرد. ابتدا یکی از بزرگترین ساختمان‌های اداری مرکز الماس رو اجاره کرد. اون خودش رو به عنوان طلاساز و جواهرساز معرفی کرد و به مرور تمام جزئیات امنیتی ساختمون رو به خاطر سپرد و تیمی از سارقانی که در حرفه خودشون بهترین بودن رو دور خودش جمع کرد. افراد متبحری رو که لئوناردو دور خودش جمع کرده بود عبارت بودند از دووانوریو، متخصص برق و آژیرهای اعلام سرقت، فینوتو، مکانیک و قفل شکن و تاوانو، دوست دوران کودکی لئوناردو. بالاخره در شب 16 فوریه سال 2003 لئوناردو و همکارانش به سیستم امنیتی مرکز تجارت الماس که متشکل از 10 لایه امنیتی فوق پیشرفته بود نفوذ کردند. سارقان خیلی زود خودشون رو در مقابل انبوهی از گاو صندوق‌های مملو از جواهرات و الماس دیدند. لئوناردو و همکارانش جواهرات و الماس‌هایی به ارزش بین 100 تا 400 میلیون دلار رو به سرقت بردند. نقش لئوناردو تقریباً عالی از آب در اومده بود و داشت به یکی از پرسودترین سرقت‌های تاریخ تبدیل می‌شد که ناشیگری دوستش کار دست همشون داد. قرار بر این بود که در راه تمامی مدارک از جمله رسیدها و کیف‌های جواهرات رو بسوزونن تا هیچ ردی از خودشون به جای نذارن. لئوناردو این کار رو به عهده دوستش تاوانو گذاشت، اما اضطراب بر تاوانو غالب شد و این کار به ضرر اونا تموم شد. تاوانو به جای اینکه زباله ها رو آتیش بزنه، اونها رو در گوشه ای از جنگل ریخت و برگشت. فردی که از اونجا میگذشت زباله ها رو دید. لابلای زباله ها کیف های جواهرات خودشون رو نشون میدادن. اون بلافاصله به پلیس اطلاع داد و پلیس به اونجا اومد و همه زباله ها و جعبه ها رو جمع کرد که این کار به ضرر لئوناردو بود، چون لابلای این کاغذها و جعبه ها یک رسید خرید ساندویچ بود که این رسید همه اونا رو لو داد. با این اتفاق لئوناردو به 10 سال حبس و تاوانو، دونوریو و فینوتو هر کدوم به 5 سال حبس محکوم شدند و روانه زندان شدند، اما از جواهرات مسروقه هیچ اثری پیدا نشد. خب عزیزانم،
اگه تا اینجای ویدئو با ما همراه بودین لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنین و ویدئو رو لایک کنید تا جزء نفرات اولی باشین که از ویدئوهای جدید ما مطلع میشین. دزدی ایر فرانس. دزدی ایر فرانس یک سرقت بزرگ بود که در آوریل 1967 به وقوع پیوست. زمانی که همراهان خانواده جنایتکار لوچس معادل تقریبی 4 میلیون دلار از ترمینال باری ایر فرانس در فرودگاه بین‌المللی JFK در شهر نیویورک سرقت کردند. در حالی که در سال 1967 دزدی‌های محموله زیادی در فرودگاه JFK رخ داد، این بزرگترین سرقت نقدی بود که در اون زمان رخ داده بود. این دزدی توسط هنری هیل، رابرت مکماهون، تامی دسیمون و مونتاگ مونتمورو و بر اساس اطلاعات مکماهون انجام شد. هیل معتقد بود این دزدی از ایر فرانس اون رو نزد مافیا محبوب کرد. ایر فرانس حامل ارز آمریکایی بود که در آسیای جنوب شرقی مبادله شده بود. ایرلاین فرانسه قرارداد بسته بود که پول رو برای سپرده‌گذاری نزد بانک‌های آمریکایی به آمریکا برگردونه. این پول معمولاً در کیسه‌های کتونی حمل می‌شد که هر کدوم حاوی 60,000 دلار آمریکا بود و ایر فرانس تا سقف 1 میلیون دلار در هفته به این روش حمل می‌کرد. پول در یک اتاق ضد سرقت بلوک سیمانی با یک نگهبان شبانه روزی ذخیره شده بود. به گفته رابرت مکماهون که برای عملیات باربری ایر فرانس کار میکرد، هواپیماهای ایر فرانس به طور مرتب 3 یا 4 بسته 60,000 دلاری رو در یک زمان تحویل میدادند و اون به هنری هیل گفت که 3 یا 4 مرد با تپانچه میتونن به راحتی اونها رو بدزدن. با این حال چون پیشبینی زمان دقیق جابجایی پولها مشخص نبود، بنابراین سرقت خطرناک بود. هیل تصمیم گرفت که بهتره کلید رو بدزده تا بتونه در یک لحظه بدون اطلاع دادن به ایر فرانس مبنی بر اطلاع از پول اقدام به سرقت پولها بکنه. عملیات شناسایی نشون داد که سخت‌ترین مانع نگهبان امنیتیه که کلید رو همیشه حتی در روزهای تعطیل کنار خودش نگهداری میکنه. نفوذ به خونه نگهبان یک خطر جدی بود. مکماهون نگهبان رو با یک فاحشه گرون قیمت در هتل جید ایست واقع در نزدیکی فرودگاه بین‌المللی JFK آشنا کرد. با گذشت زمان نگهبان و فاحشه صمیمی شدند. پس از چند بار اجرای آزمایشی حمله، مکماهون و فاحشه تونستند اونقدر حواس نگهبان رو منحرف بکنن تا هیل کلید رو از شلوار نگهبان بیرون دراره و از اون کپی بگیره. مکماهون اطلاعاتی دریافت کرد که محموله‌ای بین 400 تا 700,000 دلار در روز جمعه 7 آوریل در سال 1967 تحویل داده میشه. از نظر اون بهترین زمان برای سرقت واقعی درست قبل از نیمه شب بود، زمانی که نگهبان در استراحت برای صرف غذا به سر می برد. در روز سرقت، هیل و تامی دسیمون با یک چمدون خالی به سمت ترمینال باری ایر فرانس در فرودگاه بین‌المللی جان اف کندی رفتند. در ساعت 11:40 شب اونها وارد ترمینال باربری ایر فرانس شدند. مکماهون گفت که اونها باید فقط وارد ترمینال بشن، زیرا مردم اغلب برای تحویل چمدون‌های گم شده به ترمینال می اومدن. دسیمون و هیل بدون هیچ چالشی وارد منطقه بدون نگهبان شدند.
قفل در رو با کلید کپی شده باز کردند و با استفاده از یک چراغ قوه کوچیک 7 کیسه رو پیدا کردند که داخل چمدون گذاشتند و رفتند. نه زنگ خطری به صدا در اومد، نه گلوله‌ای شلیک شد و حتی نه کسی زخمی شد. این سرقت تا روز دوشنبه بعد از اون کشف نشد، زمانی که کامیون ولز فارگو برای تحویل گرفتن پول نقد به شرکت بانکداری فرانسوی آمریکایی رسید. خب این هم چند نمونه از سرقت‌های مهمی بود که در سراسر جهان اتفاق افتاده بود. اگه از دیدن ویدئو لذت بردین، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنین و کانال ما رو به دوستان خودتون معرفی بکنید تا ما رو در حفظ بقا و ادامه روند ساخت ویدئوهای بهتر یاری کرده باشید. در صورتی که پیشنهاد یا نظری دارین، لطفاً اون رو در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. تا ویدئوی بعد، بدرود.